سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک باندل هیجان انگیز و به شدت اسیمتریک در خدمت شما هستم. بازی مرچانت کوو و البته اکسپنشن های اون. این بازی در سال 2021 عرضه شده و طراحان اون جانی پک، کاروان اوسترند و درک ویلاریل هستند. همینطور تصویرساز بازی میخائیل دیمیتریسکی هست. امیدوارم که اسمش رو درست تلفظ کرده باشم. در لحظه‌ای که این ویدیو داره ضبط میشه رنک اوورال بازی 935 هست و در دسته استراتژی 536. امتیاز 7.4 و سختی 2.72 از 5. شما در یک خلیج زندگی میکنید که مسافران خیلی زیادی به اونجا سر میزنن. شما میتونید در نقش یک صنعتگر، در نقش یک مغازه‌دار، در نقش یک بازرگان یا افراد دیگری باشید و محصولات متنوعی تولید کنین رو به اون مسافرها بفروشید. اسیمتریک بودن بازی اونجا معلوم میشه که هر کدوم از شخصیت‌ها در این بازی روش بازی خودشون رو دارن، محصول خاص خودشون رو آماده میکنن یا حتی خدمات مخصوص خودشون رو و فقط طریق برد هست که یکسان هست. شما باید 3 روز به مسافران خدمات بدید، به اونها اجناس مختلف بفروشید و بعد از 3 روز هر کسی که پول بیشتری داشته باشه و بهتر بتونه اجناسش رو بفروشه قطعا برنده بازی هست. بریم ببینیم تو این باندل هیجان انگیز چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ آنباکس این باندل هیجان انگیز بازی مرچانت کوو. ببینیم که چه چیزی توی باکس هست. فعلا اکسپنشن ها رو من کنار میذارم و میریم سراغ باکس اصلی بازی و مثل همیشه من باکس رو باید باز کنم و بعد به شما کنارهاش رو نشون بدم، چون به خاطر اینکه باکس بزرگ هست احتمالاً بازتاب نور ممکنه که شما رو اذیت کنه. باکس به نسبت بزرگی داره و میدونم که قطعات هیجان انگیزی توش هست. بریم با هم ببینیم که چه چیزهایی توی باکس هست و به چه صورتی. خب این در واقع آرت اصلی باکس هست. نوشته مرچانت کوو همونطور که میبینید یووی هست. باکس یه بافت خیلی به نسبت درشتی هم روش داره، کاملا حس میشه. در قسمت بالا نوشته خود بازی هست، اسم بازی. در سمت چپ همینطور، پایین همینطور و در سمت راست هم همینطور. 4 طرف یک نوشته رو داره. در پشت هم طبق معمول یک نمایی از چیدمان بازی و المان‌هایی که در داخل بازی هست. طبق اطلاعات روی باکس بازی 1 تا 4 نفره هست. 60 تا 90 دقیقه زمان لازم هست و برای بالای 14 سال میتونه مناسب باشه. خب بریم باکس رو باز کنیم ببینیم که داخلش چه خبر. داخل درب باکس هیچ چیزی نیست، میذاریمش کنار. خب این بازی همونطور گفتم به شدت اسیمتریک که هر کدوم از این فکشن ها کاملا مستقل عمل میکنن. برد بازیکن ها و فکر میکنم یک تعدادی پلی برد و احتمالا برد اصلی بازی، نقشه بازی اینجا هست. این رو فعلا کنار میذاریم. بازی قطعاتی داره که باید سرهم بشه. اینجا راهنمای اون در واقع قطعات و اینکه چه جوری باید سرهم بشه گذاشته شده. دفترچه اصلی بازی اینجا هست که دفترچه خیلی زیادی هم نیست. برد اصلی بازی که می‌بینید یک فرم خیلی زیبا داره که نشونتون خواهم داد. ستاپ بازی، ساختار بازی، اینکه چه اتفاقاتی در فروشگاه میفته. همونطور که می‌بینید دفترچه به نظر سرراستی میاد و خیلی هم مفصل نیست. خب قبل از اینکه بریم داخل باکس بریم این متعلقاتی که توی این پلاستیک بود رو باز کنیم، برد اصلی رو با هم ببینیم و پلی بورد ها رو که فکر میکنم غالبا باید جذاب باشه. خب من میخوام اول از همه برد رو به شما نشون بدم. این برد اصلی هست. برد اصلی به جهت اینکه فرم خاصی داره، به نظر من خیلی جذاب هست و همونطور که میبینید بله خیلی جذاب. این برد اصلی بازی هست که همونطور که میبینید خیلی هم برد بزرگیه و در کنارها دیگه اون فرم مستطیلی رو نداره، یک فرم کاملا منحصر به فرد داره. در پشتش هم یه آرت خیلی زیبایی داشت که من دوست دارم اون رو هم به شما نشون بدم.
چیزی شبیه یک نقشه گنج یا نقشه اون جزیره، یا نه دیگه جزیره است، می‌خواستم بگم بندرگاه بدم، نه جزیره است، که خیلی جذاب هستش واقعا. این بازی یک سگانه هست در حقیقت که من الان دارم ببینم. کاورن تاورن اگر اشتباه نکنم نسخه دیگری، در واقع یک بازی دیگری از همین سری هست. اینجا در واقع داره جاهایی که این 3 تا بازی اتفاق میفته رو میگه که خب این خیلی جذاب بود. اینو من الان متوجه شدم و الان دیدمش. خب این از بورد اصلی، همونطور که می‌بینید یک بورد بسیار رنگ و زیبا، کیفیت خیلی عالی، ضخامت خیلی خوب، خیلی کیفیت خوبی داشت. بورد بازیکن ها که دیگه اینجا باید یه مقدار نزدیک‌تر شیم که با هم دیگه راحت‌تر بتونیم ببینیم. هر کدوم از بازیکن ها همونطور که گفتم در واقع هر کدوم از شخصیت هایی که در بازی هست کاملا منحصر به فرد بازی میکنه و روش بازی خودش رو داره. بوردها دولایه است اکثرا اینطور که دارم میبینم و کیفیت فوق‌العاده عالی دارن، بافت خیلی جذابی روشون هست و این ضخامتش رو شما میتونید اینجا ببینید، دولایه بودنش رو، و خیلی رنگ‌های شفاف و خیلی جالبی استفاده شده. این بورد باز همینطور آهنگر هست این شخصیت و با تاس بازی میکنه، باز در پشتشون نمادها فرق میکنه. این اگر اشتباه نکنم یک فروشگاه هست شعبده باز، اگر که درست خاطرم مونده باشه. این بورد تکلایه است. این بورد چیزی برای دولایه بودن نداره و تکلایه است. بورد بعدی یک جهانگرده یا یک سیاحه که در واقع توی این مجمع الجزایر شاید بشه گفت گردش میکنه و احتمالاً به تجارت میپردازه. این بورد هم دولایه هست و یک کیمیاگر هم اینجا داریم که معجون درست میکنه با توپ‌های رنگی که الان اون توپ‌ها رو هم با هم میبینیم. این بورد هم دولایه است و خیلی جذاب. بنابراین 1 2 3 4 و 5 شخصیت در داخل باکس اصلی هستن که دیدیمشون. یک پانچ بورد اینجاست به این ترتیب، یک سری تایل بلند روشون هست که باید دید حالا در کجا استفاده میشن. یکی از شخصیت ها دفترچه مخصوص خودش رو داره، در واقع همشون دفترچه مخصوص خودشون رو دارن. بنابراین 5 شخصیت که گفتیم اینجا 5 دفترچه کاملا منحصر به فرد دارن که هر کدوم روش بازی و مواردی که باید رعایت بکنن درش استفاده شده. یه چیز خیلی جالبی که این بازی داره این چند تا برگه هست که برگه راهنمای چگونگی قرار دادن آیتم های بازی هست توی باکس که خب در نوع خودش جالبه. من انقدر مفصل دیگه ندیده بودم. کامل هر کدوم از اینسرت ها رو توضیح داده که چطور باید در جای خودش قرار بگیره. برگردیم به باکسمون. 2 تا اینسرت اینجا هست، یک اینسرت دیگه اینجا هست و کلی پانچ بورد دیگه اونجا که با هم میبینیم. تعداد زیادی استندی، پایه استندی هست اینجا، خیلی زیادن که حالا باید دید در کجا استفاده میشن و به چه کاری میان. یک سری کریستال قرمز خیلی خوش رنگ و جذاب اینجا هستن و 4 تا هم سنگ مشکی که هم سنگ ها و هم کریستال ها خیلی شفاف و خیلی درخشنده و عالی هستن. فکر کنم از اون بازیاییه که منیج کردن و ارگانایز کردنش به زمان زیادی احتیاج داشته باشه. من اینها رو فعلا میذارم کنار. خب اینجا ما 2 تا کیسه رو داریم در داخل این قسمت. کیسه های مخملی فوق العاده با کیفیت، خیلی خیلی جنس عالی داره. همونطور که می‌بینید 2 تا نقش مختلف هم روشون هست و یک سری توکن که اگر اشتباه نکنم توکن های تایم هستن که حالا در بازی یک مفهومی در واقع وجود داره به اسم که هر کاری که انجام میدید یک زمانی رو باید صرف کنید. قطعات مختلف برای بازیکن های مختلف هست، رنگاشون مشخصه و بنفش و مشکی.
و 3 تا هم تایل اینجا هست که فکر میکنم مربوط میشه به یکی از بازیکن‌ها، یا باید این رو بعداً چک بکنم، ولی مثلا این قطعاتی هست که مربوط میشه بازیکن‌ها. این هم از این قسمت. من اینا رو در جای خودشون میذارم فعلا که خیلی به هم ریختگی ایجاد نکنم، تا بعد ببینم که هر کدوم از اینها باید چه کاری انجام بدم. خب یک کیسه دیگه اینجا هست، یک بسته کاردبورد دیگه اینجا هست که باز بذارید این کاردبوردها رو با هم ببینیم. اینها باید پانچ بشن و کلی از آیتم های بازی در این کاردبوردها هستن. پانچ هم دارن میشن همطور. خب کاردبوردها یه خورده بیام عقب‌تر که بهتر دیده بشه. کاردبوردها جنس خوبی دارن، یک بافت خیلی نرم روشون هست. ضخامتشون رو اگر بخوام به شما نشون بدم، ضخامت معقولی هست، خیلی ضخیم نیستن، خیلی هم نازک نیستن و همونطور که میبینید ممکنه که مربوط بشه به هر کدوم از پلیرها. بعضی هاشون با بعضی از اینها ممکنه کار بکنن. چیزی که مشترک هست رنگ قرمز، سبز و آبی هست که حداقل توی این من دارم میبینم. یک سری کشتی در بازی وجود داره که اینها در واقع اون کشتی ها هستن، باید پانچ بشن و سرهم بشن که من این کار رو انجام میدم و بعدا اینها رو به شما نشون خواهم داد. معجون هستن اگر که اشتباه نکنم اینها. باز اینجا یک بورد دیگه، یک قسمت دیگه که باید سرهم بشه. کریستال های مختلف، احتمالا مربوط به یکی دیگه از پلیر ها هست. باز کشتی های دیگه، توکن های دیگه که اینجا هست و این هم باز یه قسمت دیگری است که باید سرهم بشه و ببینیم که مربوط به کدوم یکی از بازیکن ها هست. سرهم کردن اینها خیلی هیجان انگیز میتونه باشه. خب ما یک بسته ای داریم که چند تا فیگور توشون هست. بذارید اینا رو به شما نشون بدم. بسیار خوب، یه خوردم بیایم نزدیک. فیگورها خیلی کوچیک هستن، میتونید ببینیدشون اگر که بتونید به سطح واضح ببینید. کیفیت خوبی دارن، جزئیات خوبی هم دارن. این فیگور آهنگر هست. این یک فیگور دیگه هست. هر کدوم از شخصیت ها یک فیگور مخصوص خودشون رو دارن. این آلچمیست هست. یا آلکمیست. این هم فکر کنم اون کاپتانه هست اگر اشتباه نکنم. و این پسر بچه‌ای که ظاهراً در بازی وجود داره. و 4 تا هم کشتی در بازی هست. در واقع توی این قسمت 4 تا هم کشتی به این ترتیب است. عرض میکنم فیگورها خیلی کوچکی هستند و خب اضافاتی هم دارن. خیلی ممکنه که این فیگورها، این کشتی ها حداقل کیفیتشون مثل اون قبلی ها نیست. خب این هم بذاریم کنار. برگردیم دوباره به باکس. یک قسمتی اینجا هست، گلوله های جذاب، تاس های جذاب و همه این اینزرت ها. اینا رو بیاریم بیرون که بعداً دیگه کاری باشون نداشته باشیم. خب یک گردونه اینجا هست که در واقع کاری شبیه تاس رو انجام میده، مربوط به یکی از بازیکن ها هست. کیفیت خیلی خوبی داره، ضخیم، خیلی عقرب خیلی راحت میچرخه. میپل های مختلف رو داریم که اینها همون افرادی هستن که برای سیر و سیاحت به این لنگرگاه میان. در 4 دسته مختلف هستند. بعضیشون سربازن، بعضیشون جهانگردن. هر کدوم یک شخصیتی دارن. خلاصه در 5 رنگ مختلف که میتونید ببینید. پشت و روی این میپل ها هم یک نقش خورده، تفاوتی با هم دیگه ندارن. و یکی از اون کیسه ها مربوط به همین در واقع مسافرین میشه که ما رندوم بعد این مسافرین رو بیرون بیاریم و ببینیم که توی هر کشتی در واقع از کدوم رنگ ها مسافر خواهیم داشت. من اینها رو بریزم سر جای خودش.
بعد بریم سراغ تاس ها و اون گویی های خیلی هیجان انگیز. شاید من هیجانم اجازه نده که بریم سراغ تاس ها، بریم سراغ این گویی های خیلی جذاب و رنگارنگ و خیلی جالبن واقعا. داخلشون یک حباب هایی هست و این حباب ها به عمد ایجاد شده و حباب ها ناشی از عدم کیفیت نیستن. خیلی خیلی رنگ‌های درخشانی دارن. حتی شاید چیزی که شما در تصویر دارید می‌بینید به اون درخشانی نباشه، ولی از نزدیک بسیار درخشان هستن. خب یک سری تاس هم داریم که فکر می‌کنم اگر که اشتباه نکنم جناب آهنگر از این تاس ها استفاده می‌کرد یا شاید بقیه بازیکن‌ها هم همینطور. تاس ها کاملا مکعبی هستند برای اینکه در جای خودشون به خوبی قرار بگیرن. چند کارت بزرگ اینجا هست که بک اونها دو جور هست و یکیش که به این ترتیب هست مربوط میشه به دراگون آیلند فستیوال. این 5 کارت در واقع 5 شخصیت حاضر در بازی هستن، حداقل 4 تاشون اینجاست و 3 تا هم به این ترتیب اینجاست که حالا باید دید اینا هر کدومش مربوط به کدوم قسمت میشه، ولی از 5 تا شخصیت 4 تاش اینجا به این صورت کارت وجود داره. خب و یک دسته خیلی خیلی بزرگ از کارت های کوچکتر که اجازه من رو باز کنم و ببینیم که این کارت ها شامل چه آیتم هایی هست، چه طراحی هایی داره. اگر بخوام که از بکشون در واقع جداشون بکنیم، یک بک میشه این کارت، بعدی با این نقش هست پشتش و تمام این کارت ها دیگه میشه این. برای 3 تا بک مختلف داریم. اولی که با این بک هست رو بریم ببینیم که چی هست. به نظر میاد که همون مسافرینی هست که عرض کردم، رنگ‌های مختلف، احتمالاً عملکردهایی که دارن، آیکون‌هایی که میتونن بدن، طراحی‌های بسیار بامزه‌ای دارن. شبیه قاتل‌ها هست این آقایی که کارتش رو دیدیم. طراحی خیلی بانمه که از هر کارتی ظاهراً 2 تا وجود داره یا بعضیش نه، یه دونه است. شخصیت‌های مختلف با بعضاً عملکردهای یکی و تعداد 2 تا، بعضی از شخصیت‌ها یه دونه بودن. این هم از این دسته کارت. خب دسته کارت دوم با این بک هست که احتمالاً شرایطی برای امتیازگیری یا در واقع گرفتن دستوری در بازی یا انجام عملیاتی در بازی هست. رنگ‌های مختلف، عملکردی که داره که باید دید حالا مربوط به کدوم قسمت بازی هست. و سومین دسته که از همه دسته ها بزرگتر هست، یک همچین بکی رو داره و در رو هم همینه، یعنی کل نه در رو فرق میکنه. خب بک این کارت ها این نقش بود، چیزی شبیه یک صورتک خیلی وحشتناک. در رو یک سریشون همون صورتک هست، یعنی پشت رو یکیه، تعداد خیلی زیادیشون به همین ترتیب هست. این تعداد از این کارت پشت و روشون یکی هستش. بعد از اون یک سری کارت دیگه هست که با هم ببینیم، یکیشون به این ترتیب هست، این 3 تا نقش رو روش داره و رنگ آبی. سری بعدی این 3 تا نقش رو داره با این رنگ نارنجی
بعدی رنگ سبز، رنگ قرمز. این 4 رنگ رو به هر کدوم نقش خاص خودش رو داره. این هم از کارت های بازی. اینجا خیلی شلوغ شد، بریم من یه خود اینجا رو خلوت کنم. باکس اصلی رو در واقع ما تا انتها دیدیم. من برگردم با اکسپنشن ها، اونها رو برای شما آنباکس بکنم. خب بریم ادامه باکس ها رو آنباکس کنیم با هم دیگه. فعلا این 3 تا باکس روی رو بذاریم کنار، بیایم سراغ این اکسپنشن. یه خورده هم من دوربین رو نزدیکتر کنم. خب شیرینگ رو باز کنیم، ببینیم داخل این باکس و این اکسپنشن چه شخصیت وجود داره. این اکسپنشن ها همه شخصیت های رو اضافه میکنه به بازی که باز هر کدوم به صورت یونیک بازی میشن. هر کدومشون شرایط بازی و نوع بازی خاص خودشون رو دارن. بریم ببینیم که The Oracle چه چیزهایی در باکسش وجود داره. بذارید این رو هم باکسش رو با هم ببینیم. هر 4 طرف یک فرم هست عین باکس اصلی و فقط آرت اصلی این باکس هست که به این ترتیب شما میبینید. همچنان که میبینید اسم مرچانت به صورت یووی هست و در پشتش که نشون میده که چه قطعاتی در باکس هست. این شخصیت در واقع میشه گفت به نحوی به صورت رولن رایت بازی میشه. یک ماژیک داره، یک بوردی داره که باید یک سری آیتم ها رو روش خط بزنیم. باز قطعات و اجزای ساختنی داره که باید ساخته بشه. این بورد بازیکن هست، در پشتش هم همونطور طبق بقیه بورد ها همین حالت رو داره. بالای بورد یه مقداری قوس برداشته که من بعدا این رو اصلاحش میکنم، ولی با ماژیکی که داخل باکس هست شما باید یک سری علائم رو اینجا نشانه گذاری بکنید و به این ترتیب در واقع بازی خواهد شد. یک ماژیک داخل باکس هست. این آیتم که در واقع یک دایس تری هست که حالا 2 قسمتی هم هست، باید به شما نشون بدم. باز تعداد خیلی زیادی استندی، فیگور این شخصیت. فیگورها خیلی کوچیک هستن، من خیلی خوشبین نیستم که شما بتونید با دقت جزئیات در واقع بتونید ببینید، ولی به هر صورت. خب و 2 تا تاست 4 وجهی به رنگ آبی خیلی خوش رنگ و جذاب و یک استخوان و یک فرد مرده اگر اشتباه نکنم یا چیزی شبیه به این هست. و این 4 تا باید همزمان با هم ریخته بشه و بر اساس اینکه هر کدوم از اینها در کدوم یکی از اون قسمت ها قرار میگیره میتونه یه حرکاتی رو انجام بده. کارت شخصیتش با همون بک، یک توکن مشخص که جدا در باکس بود و این تایل که باز به صورت جداگانه توی بسته قرار داشت. خب همه اینها مربوط میشه به شخصیت اوراکل. من این قطعات رو اینجا بذارم و بریم سراغ باکس بعدی. هر کدوم از این باکس ها هیجان انگیزتر و جذابتر از باکس قبلیشونه واقعا. خب اینکه هر کدوم از این شخصیت ها یک جور بازی میکنن من رو یه جورایی شبیه بازی در واقع یاد بازی تو منی بونز میندازه. البته که بازی ها فرسنگ ها با هم فاصله دارن، ولی اینکه شخصیت ها هر کدومشون جدا بازی میکنن میتونه جذاب باشه و میتونه چالش های خودش رو هم داشته باشه، هم بازی کردنش هم آموزش دادنش. خب این شخصیت یک در واقع مهمانخانه دار هست، همونطور که میبینید. این شخصیت رو من در موردش خونده بودم، خیلی جالبه از این نظر. در مهمانخانهش تخت هایی داره و این تخت ها خب رنگ های مختلفی دارن. همونطور که میبینید باز یک راهنمای اسمبل و دفترچه مخصوص این شخصیت.
میز مهمانخانه و تخت هایی که به رنگ های مختلف هستن. همه این تخت ها هم سر پا میشن و به حالت تخت واقعا میگیرن. هر کدوم از این تخت ها یک رنگی دارن و اگر شما مهمان هایی رو با رنگ های دیگه روی این تخت ها در واقع جا بدین، رو تخت های غیر همرنگ، سر این که چرا رو تخت همرنگ من خوابیدی در مهمانخانه، همونطور که میبینید دعوا به وجود میاد. این قسمت وسط مربوط به همین است. همونطور که میبینید حتی صندلی هایی که اینجا هست هم رنگ های مختص خودش رو داره و باید هر چیزی در جای خودش قرار بگیره. این هم پشت برد. باز تعدادی استندی اینجا هست، پایه استندی در واقع. کارت این شخصیت، تایل بلندی که اینجا هست، فیگور شخصیت باز، به این ترتیب فیگور بامزه‌ای و یه دونه از میپل های اون مسافرها اضافه شده ظاهراً به این. خب این هم از شخصیت مهمانخانه دار ما. بریم سراغ شخصیت بعدی. دراگون رنچر هست. بذارید من باز این شیرینک رو باز کنم. بسیار خوب. خب باز آرت روی باکس این هست و در پشت هم مجدداً قطعات بازی رو، قطعات در واقع این اکسپنشن رو نشون میده. باکس رو باز بکنیم. خب یک راهنمای اسمبل دیگه که به نظر میاد یک قفس و یک جایی برای نگهداری اون دراگون عزیز هست. کاردبوردی که اینجا داریم، دراگون های مختلف، اگر که شما بتونید ببینیدشون، من نزدیک کنم، در رنگ های مختلف و جایی که احتمالاً برای نگهداری اینها باید ساخته بشه و باز برد منحصر به فرد این شخصیت. در پشتش هم نقش تخمه اژدها هست. خب اینجا یک کیسه دیگه داریم. یک کیسه پر از توکن های چوبی داریم که به نظر تخم اژدها میان در رنگ های مختلف. شاید مهمان های مختلف میان اژدهاشون رو میذارن پیش این دوستمون که نگه داره برامون. کارت این شخصیت با همون بکی که اونجا دیدیم. مجدد یک سری استندی، چند تا در واقع اژدهای دیگه. اینها اژدهای بزرگتری هستند و یک اژدهایی که خودش از جای پانچش بیرون آمده. نه، از جای پانچش هم بیرون نیامده. این یک دونه ظاهرا اضافه گذاشتن. در واقع این به صورت جدا توی اینها بود، توی کارتبورد نبود. باز یکی از همون تایل های بلند و شخصیت در واقع فیگور شخصیت که اینجا داریم ما به این ترتیب. یک تخمه اژدها رو دستش گرفته. خیلی جذابه. هر کدوم از این باکس ها واقعا خیلی هیجان انگیز و جذاب باز کردنشون. خب این هم از این شخصیت. بریم سراغ باکس آخر که از همه کوچیک‌تره و ببینیم که داخل این باکس چیه. سیکرت استش. خب این باکس کوچکتره ولی وزن بیشتری داره. خب این یک دفترچه مفصلی داره. بله قطعات این بیشتره. یک دونه سناریو داره. فکر میکنم این در واقع مربوط میشه به بازی سولوی این بورد گیم اگر اشتباه نکنم، چون بله دفترچه سناریوهای سولو که هر کدوم از اینها میتونه یک سناریوی مستقل باشه و شما اون رو به صورت
تک نفره بازی خواهید کرد. از سناریوها میگذریم، هم برای اینکه حالا به هر صورت اسپویل نشه، همینم که دفترچه سنگینی هست. خب باز مجددا یک کارت راهنمای اسمبل، چندین کاردبورد که باز کشتی های مختلفی هست که اینها باید جداگانه دوباره اسمبل بشه و من اینها رو در جای خودشون باید ببینم که میتونم قرار بدم یا نه. یک جزیره و قلعه و ساختمون هایی که درش هست، چند تا میپل سفید رنگ با نقش های مختلف. به نظر میاد همون مسافرها هستند یا شاید هم ممکنه که با اونها فرق بکنن. یکیشون خیلی شبیه میاد به اونها. یک دسته کارت بزرگ، دسته کارت دیگه و باز یک کارت، در واقع کاردبورد یا پانچ بورد. خب بریم سراغ این دسته کارت بزرگتر. از نظر سایز خیلی کیپ بسته شده و باید من خیلی مواظب باشم که اتفاقی برای خود کارت ها نیفته. خب من موفق شدم که این کارت رو باز کنم، پکش رو. بسیار خوب. باز 2 تا بک اینجا وجود داره. بذارید چون کارت هست خود نزدیک شیم. یک بک میشه این نقش که کارت های مختلفی داره، طراحی های فانتزی و خیلی به نظرم جذابیه، شخصیت ها خیلی بامزن، همونطور که میتونید ببینید. خیلی بامزن اینا. احتمالا هر کدوم از این کارت ها به یکی از سناریو هست قاعدتا یا چیز شبیه به اون. یک بک دیگه این سری کارت هست که احتمالا جاگذاری و تعداد مسافرینی هست که در هر سری در اون اسکله در واقع پهلو میگیره، فکر میکنم، چون موقعیت کشتی ها و اینکه هر کدوم چه عددی روشون هست متغیره. خب این هم از کارت های بزرگ. یک دسته کارت کوچک هم اینجا داریم که این رو هم با هم باز کنیم و ببینیم داخل این دسته کارت چه چیزهایی هست. خب اگر بخوایم باز از نظر بک اینها رو از هم دیگه تفکیک کنیم، تعداد خیلی زیادیشون این بک رو دارن، این ته رو که میذارمشون اینجا. یک سریشون همون صورت که ترسناک رو دارن، در رو با هم متفاوت ظاهرن که نگاه میکنیم، و دیگری در پشتش یک همچین نقشی رو داره. اجازه بدید از همین شروع کنیم. به نظر میرسه که شرایط امتیازگیری هست، یا بذارید من باید به این طریق بگیرمش. احتمالا شرایط امتیازگیری هست یا چیز دیگری که باید در دفترچه دید. رنگ های قرمز و سبز و آبی و زرد و همون سری منتها یه خورده تایل ها زدن، یا اون قسمتی که به صورت رنگی هست بزرگتره و اینها که به صورت چند تایی و مرکب کنار هم دیگه قرار گرفتن. خب کارت هایی که با این بک داشتیم به این ترتیب: باز قرمز، 2 تا سبز، از هر کدوم ظاهراً 2 تا هست، آبی و زرد رنگ و 4 تا هم با این نقش وجود دارن. یک سری کارت دیگه هم با بک یکسان با این نقش هستن که اینها رو هم با هم چک بکنیم. اینها باز شخصیت های مختلف دیگری هستن. ظاهرا از هر کدوم 2 تا
در بازی وجود داره. من هر زمان که میگم از هر کدوم دوتا دقیقا همون موقع یه کارتی میاد که تکه و این حرف من رو نقض میکنه. نه بعضیشون هم تکیه هستن، ولی خب باز رسیدیم به اینجا و کارت های دوتایی. تعداد آیکون ها داره بیشتر میشه، 3 تایی شدن اینها، هر کدوم از اینها یه دونه است، از هر کدوم 2 تا دوباره. شخصیت رو ببینید. البته که من همیشه این رو میدونم، همه شما هم میدونید که آرت خیلی سلیقه‌ایه. ممکنه همین کارتی رو که من برام جذابه یکی از شما به نظرتون بیاد که طراحی زشتی داره. این کاملا سلیقه افراد مختلف هست. من با این آرت خوشحالم، این آرت رو دوست دارم. به نظرم تا جایی که آرت با خود بازی همگون باشه و بخوره همه چیز خوبه. خب این هم از باکس 4. من کار خیلی زیادی دارم برای منیج کردن همه این کارت ها، استیپ کردنشون و همینطور سرهم کردن قطعاتی که باید سرهم بشه و توی باکس قرار بگیره. بریم یه زمانی رو من صرف کنم این کار رو انجام بدم، بعد باکس ارگانایزر به شما نشون بدم و اینکه آیا این شخصیت ها داخل باکس اصلی جا خواهند شد یا نه، باید به صورت جداگانه نگهداری بشن. اینها رو با هم دیگه بررسی میکنیم. پس بریم و برگردیم. Board Game Box. خب من کارتا رو اسلیپ کردم و قطعاتی که باید سرهم میشد هم سرهم کردم. خیلی زیاد طول کشید راستش. بریم از اکسپنشن ها شروع کنم، قطعات رو به شما نشون بدم. اکسپنشن اینکیپر که یک میز در وسط این مهمانخانه قرار میگیره، به این ترتیب سرهم شده. پایه ها و خیلی قطعات هم محکمه، هم خیلی زیباست به نظر. و همینطور تخت های این مهمانخانه که به این ترتیب سرهم شدن، از کنار این حالت رو دارن و هر کدوم از دو رنگ هستن. در یک طرف یک رنگ رو دارن، در طرف دیگه رنگ دیگری. و در تمام قطعات بازی این توکن هایی که بود روی این پایه های استندی باید قرار بگیره و به این ترتیب در واقع حالا در مورد این نوشیدنی هایی که هست یا لیوان هایی که وجود داره و در مورد اکسپنشن های دیگه باز به همین ترتیب. این قطعاتی هستش که در مورد این اکسپنشن در واقع سرهم شد که من این رو به این ترتیب به شما نشون دادم. بریم سراغ اکسپنشن بعدی، اکسپنشن دراگون رنچر که باز در مورد این اکسپنشن هم یک محوطه اینجا هست و حالا جدا از توکن هایی که توی این کیسه هست، این در واقع میتونیم بگیم قفس یا محوطه‌ای که اژدها درش قرار بگیرن به این ترتیب سرهم میشه و در این کیسه هم که اینجا هست این توکن های چوبی قرار دارن، همونطور که یادتون هست که تخمه اژدها هستن ظاهرا. و باز این اکسپنشن هم توکن هایی داشت که روی استندی قرار گرفت. عرض کنم که اینم از این اکسپنشن. بریم سراغ اکسپنشن سوم که اوراکل هست. خب این اکسپنشن در واقع اکسپنشنی هست که به صورت رول اند رایت بازی میشه. این رو توضیح دادم. یک میزی باز اینجا هست که به این ترتیب سرهم شده و خیلی جذابه و یک دایس تری یا سینی تاس به این ترتیب که مجموعه این تاس ها و این استخوان و این ظاهرا جسدی که اینجا وجود داره وقتی داخل این سینی تاس ریخته میشه، بر اساس اینکه در کدوم سمتش چه المان هایی قرار میگیره شما میتونید در واقع بازی رو جلو ببرید. این هم از این اکسپنشن. من اینها رو فعلا کنار بذارم تا بعد مرتب ترشون کنم. جعبه کوچکی که در مجموعه بود خالی شد و در واقع همه آیتم هایی که در این باکس بود رفت داخل باکس اصلی. و حالا بریم سراغ باکس اصلی که باکس شلوغی هم هست. فعلا طبقه بالا رو بذاریم کنار، آیتم هاش رو
از پایین من یکی یکی برای شما توضیح بدم و بیایم بالا. خب همه کارت ها اینجا قرار میگیره با اسلیپ و خیلی راحت. در واقع کارت های کوچک اینجا قرار میگیرن با اسلیپ و راحت. میپل ها بخششون اینجا قرار میگیره، یه قسمتی اینجا قرار خواهند گرفت. تعدادی از توکن ها و کارت های بازی در این قسمت قرار میگیره. این کیسه قهوه‌ای رنگ هم همینطور. این قسمت مربوط میشه به یکی از در واقع پلیر ها، یکی از شخصیت ها که معجون درست میکرد اگر خاطرتون باشه. این در واقع قسمتی که گویی ها رو به نحوی تقسیم میکنه، به این ترتیب سرهم میشه و روی برد بازی میاد. و اینجا هم ما یک در واقع قسمتی رو داریم که شما میتونید معجون ها رو روش قرار بدید که من این تیله ها رو در واقع این گویی ها رو اینجا قرار دادم، ولی این به این ترتیب قرار میگیره در داخل بازی. ولی وقتی که برمیگرده و در این قسمت قرار میگیره شما میتونید گویی ها رو در واقع اینجا بریزید. و همه توکن های این شخصیت هم در اینجا داخل در واقع پایه های استندی قرار گرفتن و به این ترتیب همه چی اینجا سر جای خودش جا شد. اینجا باز آیتم هایی هست. یکی از شخصیت ها که توکن ها رو من در این قسمت قرار دادم و این در واقع قفسه یا محلی که آیتم ها قرار میگیرن روش به این ترتیب اگر به شما نشون بدم ایستاده قرار میگیرن، در واقع روی این قسمت قرار میگیرن، دیگه روی استندی قرار نخواهند گرفت که موقعی که بخواید جمعشون بکنید مجبور هستید که از این قسمت داخلی استفاده بکنید برای نگه داشتنشون. به این ترتیب قسمتی رو اینجا بذارید و بقیه توکن ها رو هم در این قسمت قرار بدید. به این ترتیب میتونید این بخش رو اینجا نگهداری کنید و این توکن ها هم در جای خودشون قرار میگیره. و این صفحه چرخان هم اینجا قرار میگیره. یک بخش مقوایی روی این قسمت بود که من این رو همچنان روی این تیکه میذارم که محافظت بکنه از این عقربه. در قسمت بالای اون باز شخصیت بعدی رو داریم، آهنگرمون هست و تاسایی که داره که باز این هم به این ترتیبی قفسه‌ای هستش که این تاسا شما میتونید درش نگهداری کنید و روی این باکس مربوط به خودش بذارید. خوشبختانه تمام این اجزا در جای خودشون خیلی راحت قرار میگیرن و هیچ مشکلی پیش نمیاد. توی قسمت بعد باز یه همچین اتفاقی میفته. بخشی از این توکن ها اینجا قرار میگیرن، استندی ها همینطور و این استندی که اینجا هست باز میخوابه روی این قسمت و خیلی خوب اینجا قرار میگیره. یک بخش دیگه ای که خیلی جذاب هست کشتی های بازی هست. بذارید من این رو بذارم اینجا. جم ها و بعضی از توکن ها اینجا قرار میگیره. بذارید من کشتی ها رو دونه دونه به شما نشون بدم چون خیلی به نظرم هیجان انگیز هست. این یکی از کشتی ها هست، همونطور که می‌بینید سر هم شده و اینجا در واقع مسافرین قرار خواهند گرفت. کشتی بعدی که یک کشتی کوچک هست، باز کشتی بعدی همونطور که می‌بینید خیلی خیلی کیپ و خیلی جذاب کنار هم دیگه قرار گرفتن. فضا برای همشون هست و از این نظر میتونم بگم که این ارگانایزر خیلی خوب داره کار میکنه. کشتی دیگری که اینجا میتونید ببینید در طرح‌ها و رنگ‌های مختلف کشتی‌های مختلف اینجا هستن. کشتی باز به همین ترتیب. کشتی بعدی که سر یک پرنده رو داره. کشتی بعد یک کشتی بسیار خوش رنگ به نظر من و در واقع کشتی آخر که این کشتی هست. همونطور که می‌بینید کشتی ها خیلی خیلی جذاب و خیلی راحت کنار هم دیگه قرار میگیرن. هیچ مشکلی در ارگانایز این باکس وجود نداره و عرض کنم که به این ترتیب همه قطعات رو هم دیگه قرار میگیرن. من تصمیم میگیرم که این
برگه های راهنما رو اینجا بذارم، رول بوک اصلی بازی رو بذارم اینجا، صفحه های راهنما رو همچنان نگه میدارم برای زمانی که شاید لازم بشه. همه رول بوک هایی که مربوط به اکسپنشن ها و شخصیت های مختلف هست در واقع اینجا میاد. بورد های بازیکن ها و بورد های در واقع شخصی همه میاد روی این قسمت قرار میگیره. بورد اصلی بازی میاد اینجا، یا شاید بهتر باشه که این سمت بذارم، و این 4 تا تایل بلند اینجا قرار میگیره و در نهایت و به این ترتیب درب باکس روی باکس میاد و این هم از آنباکس و ارگانایز بازی مرچانتسکوپ که امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگر که نظری دارید، تجربه از این بازی دارید، لطفاً در کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. میدونید که کامنت ها رو تک به تک جواب خواهم داد و امیدوارم که مثل همیشه خوب باشید.